مکدونالد امروز حاصل یک همکاری بین دو مدل آدم کاملا متفاوت. همکاری دو برادر که یک رستوران کوچیک رو راه انداخته بودن با یک فروشنده‌ای که می‌خواست هر چه زودتر رشد کنه. سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که به فوربو نگاه میکنید. توی این قسمت میخوایم داستان مکدونالد رو مرور بکنیم، بزرگترین رستوران زنجیره دنیا که با 40,000 شعبه‌ای که داره روزانه به حدود 70 میلیون نفر داره همبرگر میفروشه. اگر به شنیدن داستان شکل‌گیری و رشد کسب و کارها علاقه داشتید، هم توی یوتیوب فوربو هم توی اپ‌های پادکست مثل کست باکس و اپل پادکست و اسپاتیفای میتونید به فصل 7 فوربو گوش بدید یا اون رو نگاه کنید. داستان مکدونالد رو باید از زمانی شروع بکنیم که دو برادر از خانواده مکدونالد تصمیم گرفتن که کسب و کاری رو برای خودشون راه بندازن. خانواده مکدونالد از شهر منچستر توی انگلیس اواخر دهه 30 میلادی به آمریکا مهاجرت کرده بودن و به هالیوود توی کالیفرنیا رفته بودن. دو تا از پسرهای خانواده به اسمای ریچارد و موریس دنبال کار بودن. اونا شغلای مختلفی رو تست می‌کردن و کارشون رو از پشت صحنه یک استودیوی فیلمسازی توی هالیوود شروع کردن. جزء عوامل پشت صحنه فیلم و برنامه‌هایی که اونجا ساخته میشد بودن و کارشون فقط به جابجا کردن وسایل و همینطور باز و بسته کردن سیم‌ها خلاصه میشد. دقیقاً اون چیزی که می‌خواستن نبود، ولی از بابت اینکه یک شغل ثابتی داشتن در اون زمان راضی بودن. کارشون رو از صبح شروع می‌کردن و تا عصر ادامه میدادن. این وسط توی تایم نهار از استودیو بیرون میرفتن تا غذا بخورن. نزدیک به جایی که کار میکردن یک هات داگ فروشی کوچیکی بود که اون روزا حسابی شلوغ میشد. اون موقع از این مدل رستوران هایی که باید با ماشین میرفتی دم صندوق و غذا رو تحویل میگرفتی خیلی ترند شده بود و خیلی از رستوران ها به این شکل داشتن غذا رو سرو میکردن. یا بعضی از اونایی که دوست داشتن یه مقدار با کلاستر به نظر برسن خودشون پیش خدمت استخدام میکردن و اونا برای آدم‌های توی ماشین غذا رو میبردن. ریچارد و موریس هم خودشون هر روز چند دقیقه توی این صف‌ها منتظر غذا میشدن. اون هات داگ فروشی نزدیک محل کارشون هم جزء رستوران‌های پرطرفدار اون منطقه بود. برادرای مکدونالد 2 سالی تقریبا نحوه کار کردن رستوران رو زیر نظر داشتن. اینکه مواد اولیه کی میاد، چطوری میاد، کجا ذخیره میشه، چه زمان شروع به کار میکنن، چطوری سرویس میدن و چیزهای دیگه. فکراشونو کردن، بررسیاشونو انجام دادن و با اون پولی که توی اون 2-3 سال جمع کرده بودن تونستن 15 می 1940 رستوران خودشون رو به اسم مکدونالد تأسیس کنن. اولین رستوران مکدونالد توی شهر سن برناردینو کالیفرنیا شروع به کار کرد. سیستم رستوران اونا اول اینطوری بود که آدم‌ها با ماشین می اومدن، سفارششون رو میدادن و اون رو تحویل میگرفتن و میرفتن توی ماشینشون یا توی پارکینگ رستوران غذاشون رو میخوردن. ریچارد و موریس چون ایده اولیه راه انداختن رستوران رو از اون هات داگ فروشی نزدیک استودیو پیدا کرده بودن، اونا هم تصمیم گرفتن که با هات داگ شروع کنن. البته خیلی زود چیزای دیگه‌ای رو هم به منوشون اضافه کردن، از جمله همبرگر مکدونالد خیلی بیشتر از چیزی که فکرشو می‌کردن مورد استقبال قرار گرفت. توی همون سالهای اولیه کار رستوران متوجه شدن که 80% فروششون فقط مربوط به همبرگر میشه. به همین خاطر یک تصمیم خیلی مهم گرفتن. همه آیتم‌های غذایی خودشون رو حذف کردن. هات داگ حذف شد، گوشت دنده حذف شد، ساندویچ مرغ حذف شد و فقط موند همبرگر، سیب زمینی و نوشیدنی که نوشیدنی هم کوکاکولا بود، هم قهوه بود، هم میلک شیک. ریچارد و موریس تصمیم گرفتن که به جای اینکه چند مدل غذا با کیفیت معمولی داشته باشن، فقط یک غذا رو به صورت حرفه‌ای و تخصصی آماده بکنن و از اونجایی که همبرگر فروش بیشتری داشت، این آیتم غذایی در کنار چیزبرگر شد منوی اصلی مکدونالد. حالا برای اینکه بتونن توی درست کردن برگر به یک لول بالایی برسن و سرویسشون رو بهتر از قبل کنن، تصمیم گرفتن که یک سیستم خیلی هوشمند رو بیان در واقع برای همبرگر پیاده بکنن. سیستمی که بتونه خیلی سریع همبرگر رو آماده بکنه و تحویل بده. نیازی به استخدام پیشخدمت برای تحویل غذا نداشته باشه، ظرفی زیاد کثیف نشه، نیاز به جمع کردن غذای آدم‌ها نباشه. می‌خواستن همه چیز خیلی سریع پیش بره.
پشت شعبه اول مکدونالد یه زمین تنیس بود که ریچارد و موریس بعد از کار با افراد آشپزخونه رفتن اونجا. موریس یک گچ گرفت دستش و روی زمین دقیقاً نقشه رستوران مکدونالد رو کشید. همه بخشای اون رو مشخص کرد و اسمشون رو روش نوشت. جایی که سیب زمینی‌ها خورد میشد، جایی که برگرها سرخ میشد و جایی که مثلا نونا آماده میشد و به این شکل همه قسمت‌های رستوران اومد روی زمین. و به کارکنان مکدونالد گفت که برید سر جاهاتون. ریچارد هم یکی از اون پله هایی که در واقع باز میشه رو با خودش آورده بود و رفته بود بالاش ایستاده بود روی آخرین پله و از بالا به نحوه کار کردن آدما داشت دقت میکرد. ریچارد و موریس میخواستن به یک سیستم ایدئال برای سرعت دادن به کار برسن. سیستمی که باعث بشه زمان درست کردن همبرگر از 30 دقیقه به 30 ثانیه برسه. یک سیستم انقلابی و متفاوت توی کار رستوران ها. موریس بارها نقشه رستوران رو با همون گچ روی زمین تنیس تغییر میداد. سعی میکرد به حالتی برسه که هر کسی یه گوشه رستوران کار خودش رو انجام بده و سریع برگر رو وارد یک مرحله دیگه بکنه. خیلی زود سس‌ها زده بشه. خیلی سریع 2 ورق کوچیک خیارشور روی نونها گذاشته بشه. همه نونها توی ظرف گرد برسه دست کسی که داره برگر رو سرخ میکنه. اونم بعد از سرخ کردن برگر رو روی نون بذاره و تحویل نفر بعدی بده که برگر رو توی کاغذ بپیچه و روی یک صفحه کنار هم قرار بده. اینطوری میخواستن برگرهای زیادی رو پشت سر هم توی یک سیستم سریع آماده بکنن تا وقتی کسی سفارش میده خیلی سریع بتونه غذاش رو تحویل بگیره. با اون طرحهایی که روی زمین تنیس کشیدن موفق شدن که به بهترین جا برای بخشای رستوران در واقع پیدا بکنن و بهش دست پیدا بکنن و ببینن که چی باید در واقع کجا باشه. آدمای مختلف توی رستوران ادای درست کردن همبرگر و کار کردن رو در می آوردن تا اینکه ریچارد و موریس بهترین حالت قرارگیری آدم‌ها و همینطور لوازم آشپزخونه رو پیدا کردن. اسم سیستم خودشون رو هم گذاشتن SPD. یک خط مونتاژ کامل و بهینه برای درست کردن همبرگر. سیستم SPD که ریچارد و موریس اون رو درست کرده بودن تبدیل به یک سیستم موفق توی رستوران شد. تحویل در واقع سفارش‌ها خیلی سریعتر شد و اونا میتونستن به آدم‌های بیشتری اینطوری سرویس بدن و هزینه‌های خودشون رو هم کمتر کردن. ولی یک مشکلی همون روز اول کار وجود داشت. همونطور که گفتم مکدونالد اول کار اینطوری بود که در واقع نحوه کارش اینطوری بود که مشتری‌ها با ماشین می اومدن و غذاشون رو تحویل می گرفتن و از ماشین پیاده نمی شدن. این روش در واقع تحویل خیلی مرسومی بین رستوران‌های اون موقع آمریکا بود و تبدیل به یک عادت برای مشتری‌ها شده بود. مکدونالد هم که تا دیروز داشت به همین شکل سرویس میداد، بعد از اینکه اون سرویس در واقع سیستم SPD رو معرفی کردن تصمیم گرفتن که این در واقع شیوه رو تغییر بدن و اونا توی اولین روزی که این سیستم رو در واقع اجرا کردن پارکینگ رستورانشون پر شد از ماشین‌هایی که پشت سر هم بوق می‌زدن و اونجا رو شلوغ کرده بودن. مردم اصلا انتظار نداشتن که الان برای سفارش غذا باید از ماشین خودشون پیاده بشن. یه سریا غر می‌زدن، یک سریا اونجا رو ترک می‌کردن و میرفتن جای دیگه. اصلا اوضاع خوبی نبود. ریچارد و موریس خودشون از رستوران بیرون می اومدن و به تک تک آدما میگفتن که برای سفارش باید پیاده شید، بیاید در واقع جلوی شیشه رستوران سفارشتون رو ثبت بکنید و همون موقع تحویل بگیرید و برید. چند روز به همین شکل ادامه پیدا کرد و وضعیت طوری بود که فروش مکدونالد پایین اومده بود و اونا داشتن به این فکر میکردن که کلا این سیستم رو جمع بکنن و برگردن به همون حالت قبل، تا اینکه یکم در واقع وضعیت تغییر کرد. مشتریای همیشگی مکدونالد که هر روز به اونجا می اومدن دیگه متوجه شدن که باید از ماشیناشون پیاده بشن و بیان پشت شیشه رستوران رو سفارش بدن. سفارش‌ها هم کاملا مشخص بود: همبرگر و چیزبرگر. خیلی سریع همون موقع هم تحویل میگرفتن و میرفتن یه گوشه میشستن و غذاشون رو میخوردن. بقیه آدم ها هم با این سیستم کنار اومدن و دوباره مکدونالد شروع شد. به جای صف ماشین، صف مردمی بود که پشت شیشه مکدونالد در واقع داشتن تصویر وسوسه انگیزی رو برای هر کسی که از اونجا رد میشد میساختن. همه دوست داشتن ببینن که این مکدونالد چیه، همبرگرهای 15 سنتی اون چطورین. مکدونالد داشت رشد میکرد و شناخته شده میشد. آدم‌های زیادی مخصوصاً برای نهار از مکدونالد همبرگر میگرفتن. ریچارد و موریس هم به فکر توسعه رستورانشون افتادن و متوجه شدن که نیاز به یک مکان جدید برای مکدونالد جدید دارن.
جایی که آدم‌های بیشتری بتونن اونجا بیان، جایی که مد نظرشون بود باید بزرگتر می بود و همینطور یک ویژگی مهمی داشت. اونا دنبال یک طراحی متفاوت برای مکدونالد بودن. طراحی رستورانی که هر کسی دوست داشته باشه به سمتش بیاد، طرحی که از لحاظ بصری جذابیت زیادی داشته باشه. اونا به دنبال طراح و معمار گشتن و بعد از انتشار آگهی و مصاحبه و دیدن نمونه کارهای مختلف با طرح استنلی کراکمنستون موافقت کردن و در واقع کار رو با اون پیش بردن. اون با طرح یک رستوران بزرگ با نوار شیشه‌ای دور تا دورش و 2 طاق کشیده زرد نئونی به سراغ برادرهای مکدونالد رفت. ریچارد و موریس خیلی از طرح طاق‌های زردی که دو طرف رستوران کشیده شده بودن استقبال کردند. دقیقاً همون چیزی بود که می‌خواستن باهاش جلب توجه کنن. اونا اسم طاق‌های مکدونالد رو طاق‌های طلایی یا گلدن آرچز گذاشتن. ریچارد و موریس خودشون هم یک سری طرح و برنامه برای کاهش زمان حضور آدم‌ها توی محیط رستوران داشتن. نمیخواستن جلوی رستورانشون خیلی شلوغ بشه و در نتیجه کثیف بشه و میخواستن آدم‌ها بیان غذاشون رو بگیرن، سریع بخورن و برن. به همین خاطر توی نحوه قرارگیری صندلی‌ها و میزهای مختلف به شکل متفاوتی عمل کردن. اول اینکه صندلی‌های جلوی رستوران اصلا راحت نبودن و اینکه فاصله بین صندلی‌ها و میزها در واقع بیشتر از حالت معمول بود تا فضای خوبی برای نشستن و صحبت کردن بین آدم‌ها ایجاد نشه. یکی دیگه از کارهایی که به این شکل ریچارد و موریس انجام دادن این بود که لیوان‌های نوشیدنی مکدونالد رو مخروطی کردن، پایینش رو مخروطی کردن طوری که روی میز قرار نگیره و آدما مجبور باشن که لیوان رو در واقع توی دستشون نگه دارن. با این کار می‌خواستن کاری بکنن که مشتری‌ها زودتر غذاشون رو بخورن که بعدم زودتر نوشیدنیشون رو بخورن تا در نهایت زودتر هم برن. اینطوری مکدونالد بالاخره آماده افتتاح شعبه دوم خودش شد. ریچارد و موریس برای راه اندازی شعبه جدید با طراحی جدیدی که مد نظرشون بود نیاز به $1000 داشتن. $1000 که با احتساب نرخ تورم چیزی حدود $11,000 الان میشه و خب طبیعتا نمیتونستن این هزینه رو پرداخت بکنن. به همین خاطر رفتن دنبال فروختن حق امتیاز شعبه جدید مکدونالد. ریچارد و موریس برای مدیریت کردن یک رستوران هم چالش‌های زیادی داشتن و اصلا دورنمایی برای مدیریت کردن کلی شعبه مکدونالد توی آمریکا نداشتن. روند رشدشون هم خیلی آروم بود ولی پیوسته بود. از 15 می 1940 که رستوران مکدونالد راه انداخته بودن 12 سال گذشته بود که به سراغ معمار برای طراحی شعبه جدیدشون رفتن. یعنی 12 سال داشتن به همون شکل رستوران رو مدیریت میکردن و براشون خیلی سخت بود که بخوان همون کیفیتی که توی شعبه اصلی دارن ارائه میدن اون رو بیان جای دیگه هم ارائه بدن. به همین خاطر نیاز به کسی که بتونه شعبه‌های جدید رو مدیریت بکنه و حواسش به کنترل کیفیت هم باشه خیلی حس میشد. ولی بالاخره هر طوری که بود اونا تونستن با یک توزیع کننده توی آریزونا به اسم نیل فاکس در واقع صحبت بکنن تا بیاد امتیاز شعبه جدید مکدونالد رو بگیره. توی می 1954 توی شهر فینیکس آریزونا شعبه جدید مکدونالد با طاق‌های طلایی شروع به کار کرد. توی همین زمان که دومین شعبه مکدونالد داره افتتاح میشه توی شیکاگو کسی به اسم ری کراک در حال فروختن دستگاه مخلوط کن میلکشیکه. ری کراک با ماشین خودش دستگاه بزرگ و سنگین میکسر میلکشیک رو مدام حمل میکنه و از این رستوران به اون رستوران میره تا با صاحب اون رستوران ها صحبت بکنه و اونا رو قانع بکنه که از این دستگاه سفارش بدن. اون نماینده فروش شرکت لیلیکاپ و درآمدش از طریق فروش همین دستگاه است. ری کراک 5 اکتبر 1905 به دنیا میاد. از بچگی خیلی زود علاقه به فروختن رو پیدا میکنه و مثل چند تا از کارآفرینا و بنیانگذارهای دیگه که توی پادکست در مورد داستانشون در واقع صحبت کردیم، ری هم تجربه فروختن محصول رو در خونه‌های مردم داشته. قبل از اینکه از دبیرستان انصراف بده توی همون دوران چیزای مختلفی مثل لوازم آشپزخونه و شکلات رو میفروشه تا اینکه تصمیم میگیره کلا درس رو ول بکنه و بچسبه به کار. از شرکت لیلیکاپ که تولید کننده لیوان کاغذی بود یک سری نمونه رو تحویل میگیره و میره سراغ فروختن اونا. ری خیلی خوب و مسلط صحبت میکرد و با تمریناتی هم که از سن کم داشت تونسته بود تبدیل به یک فروشنده تقریبا حرفه‌ای بشه.
به راحتی میتونست کلی دلیل برای بد بودن لیوان شیشه‌ای بیاره تا لیوان‌های کاغذی خودش رو بفروشه. اون بارها به رستوران‌های مختلف میرفت و میگفت که لیوان شیشه‌ای نیاز به تمیز کردن داره، نیاز به شستن و ضد عفونی کردن داره، جای زیادی میگیره، ممکنه بشکنه و از اینجور حرفا. و یک دفعه لیوان‌های کاغذی سبک خودش رو در میآورد و رو می‌کرد. اونا رو توی هم دیگه قرار میداد و روی اینکه فضای کمی دارن اشغال میکنن مانور میداد. اینطوری تونسته بود حجم زیادی از لیوان‌های کاغذی رو توی شیکاگو بفروشه. اون توی همین حرفه به کارش ادامه داد و در کنارش پیانو هم میزد. در واقع از بچگی به واسطه مادرش پیانو زدن رو یاد گرفته بود و بعد از ازدواجش هم برای اینکه بتونه خرج زندگی رو در بیاره، بعد از اینکه از صبح تا عصر مشغول فروختن لیوان کاغذی میشد، میرفت توی رادیو و پیانو میزد. حتی بعضی شبا با بعضی از نوازنده‌های دیگه توی کافه و رستوران‌ها هم میرفتن و تا دیر وقت اجرا داشتن. ری کراک نیاز به درآمد بیشتر و یک شغل با امنیت بیشتر داشت. با توجه به سابقه که توی فروش به دست آورده بود، بهش پیشنهاد فروش دستگاه‌های مخلوط کن میلکشیک شرکت پرنس کستل رو دادن. میلکشیک هنوز خیلی توی رستوران‌های آمریکا توی منوها تبدیل به یک آیتم ثابت نشده بود و صاحب رستوران‌ها خیلی اون رو قبول نمی‌کردن. در واقع خیلی راحت اون رو نمی‌پذیرفتن، چون باید دستگاه سنگینی که ری با خودش می‌برد رو برای داشتن میلکشیک می‌خریدن. و بعدش ری می‌خواست از همون لیوان‌های کاغذی هم کنار دستگاه میلکشیک به رستوران بفروشه. با وجود سختی زیاد ولی ری تونسته بود که توی فروش این دستگاه هم موفق بشه، طوری که یک دفتر نمایندگی برای فروششون زده بود و یک نفر رو هم استخدام کرده بود و حتی تلفنی هم سفارش میگرفت و دستگاه رو برای رستوران ها ارسال میکرد. یه روز ری متوجه یک سفارش عجیب میشه. میبینه که رستورانی به اسم مکدونالد 8 تا از دستگاه‌های میکسر میلکشیک رو یکجا با هم خریده. اگر یادتون باشه گفتم که یکی از اون نوشیدنی هایی که برادرای مکدونالد توی منوشون داشتن همین میلکشیک بود. ری کنجکاو میشه بره ببینه که توی مکدونالد چه خبره. چرا بدون اینکه خودشون یک بار به اونجا سر بزنن 8 تا دستگاه رو با هم سفارش دادن. ری سوار ماشین میشه، نگاه به دفترچه توی جیبش میکنه و دور آدرس مکدونالد توی شهر سن برناردینو خط میکشه. ری کراک توی سال 1954 وارد مسیری میشه که سرنوشت مکدونالد رو برای همیشه تغییر میده. ری کراک صبح زود به مکدونالد رسید. از ماشینش پیاده نشد. خیلی دقیق حواسش به این بود که ببینه اصلا این رستوران چجور رستورانیه. محیط اون رو بررسی میکرد، جایی که قرار گرفته بود رو چک میکرد و به آدم‌هایی که زودتر از بقیه وارد رستوران میشدن و مواد اولیه رو وارد میکردن با دقت نگاه میکرد. همونطور منتظر موند تا تایم نهار برسه. ری یک دفعه خودش رو بین انبوهی از آدم‌ها دید که دارن میان و همبرگر سفارش میدن. اونم توی صف قرار گرفت و یک همبرگر با نوشابه سفارش داد. به محض اینکه سفارش داد چند ثانیه بعد صندوقدار رستوران گفت بفرمایید، غذای شما آماده است. ری اصلا باورش نمیشد که دقیقاً بعد از ثبت سفارش بتونه غذای خودش رو تحویل بگیره. با تعجب زیاد همبرگر رو گرفت و نشست روی صندلی محوطه رستوران و اولین گاز رو زد. اون واقعا از طعم برگر خوشش اومد. خیلی دقیق به محیط داخل رستوران نگاه کرد. متوجه شد که همه چیز داره خیلی سریع اتفاق میفته. متوجه یک خط تولید منظم توی رستوران شد. چند دقیقه بعد موریس مکدونالد و ریچارد مکدونالد ماشینشون رو پارک کردن و اومدن. ری خودش رو معرفی کرد و اونا ری رو دعوت کردن که بیاد داخل رستوران و فرایند تولید همبرگرشون رو از نزدیک ببینه. ری شیفته این سیستم سریع اسپیدی شد و به نظرش یک روش انقلابی برای تولید همبرگر و مدیریت کردن یک رستوران بود. همونطور که داشت به مکدونالد فکر میکرد در مورد دستگاه‌های میکسر میلکشیک هم گفت که به زودی اونا رو براشون ارسال میکنه. از رستوران بیرون اومد ولی همچنان داشت به اون خط تولید منظمی که دیده بود فکر میکرد. با خودش فکر میکرد که این مدل تولید باید بقیه جاها هم باشه. خود مکدونالد باید بقیه جاها باشه. باید همه جای آمریکا باشه. شاید فکر کنید که دوست داشت این سیستم منظم تولید و در واقع کیفیت همبرگری که خورده بود رو توی آمریکا پخش بکنه. ولی اولین چیزی که داشت بهش فکر میکرد و توی ذهنش میگذشت این بود که داشت حساب کتاب میکرد که اگر 5 تا شعبه دیگه از مکدونالد وجود داشته باشه که هر کدوم بیان 8 تا دیگه دستگاه مخلوط کنه میلکشیک سفارش بدن، چقدر میتونه سود کنه. ری کراک فردا هم به مکدونالد اومد و به ریچارد و موریس پیشنهاد داد که روی شعبه‌های دیگه تمرکز کنن. اونا گفتن که اتفاقا این کارو دارن انجام میدن.
ری خیلی علاقه‌مند بود که بدونه چطوری دارن امتیاز شعبه‌های مختلف رو به بقیه میدن. ری خودش بعداً شخصا رفت شعبه دوم مکدونالد رو از نزدیک دید، اون تاق‌های طلایی رو دید و بعد از دیدنش خیلی بیشتر از قبل مطمئن شد که باید مکدونالد همه جای کشور باشه. بعد از دیدن اون تاق‌های طلایی مکدونالد و رنگ زرد نئونی، طراحی اون ری رو علاقه‌مند به این برند کرد و پیشنهاد داد که میتونه مسئولیت توسعه شعبه‌های دیگه مکدونالد رو قبول کنه. ری با ریچارد و موریس بعد از چند جلسه در نهایت توی سال 1955 قراردادی رو امضا کرد. توی سال 1955 ری کراک یه آدم 52 ساله بود، ولی اینقدر فعال و با انرژی کار میکرد و دنبال سرمایه‌گذارهای مختلف و آدمای مختلف برای فروختن حق امتیاز میرفت که انگار دوباره یه جوون 20 ساله شده بود. اون خیلی انگیزه داشت که سریع مکدونالد رو رشد بده، ولی برادرای مکدونالد خیلی موافق این قضیه نبودن و میگفتن یک رستوران خوب داشته باشیم بهتر از اینه که 20 تا رستوران معمولی داشته باشیم. ولی ری قول داده بود که حواسش به کنترل کیفیت منوی رستوران هم باشه. خودش بعداً شخصاً بالای سر کارکنای مکدونالد میرفت و حواسش به همه چیز بود. ری با توجه به سابقه‌ای که توی فروش داشت، یک سری وارد کننده و سرمایه‌گذار رو از قبل میشناخت. تونست پشت سر هم حق امتیاز شعبه‌های جدید مکدونالد رو به اونا بفروشه و کار رو گسترش بده. آدم‌های بیشتری رو خودش شخصاً استخدام می‌کرد تا براش کار بکنن و کارها رو پیش ببرن. میل به توسعه بیش از حدش باعث شد که با برادرهای مکدونالد به مشکل بخوره. ری زمانی که مشغول توسعه شعبه‌های مکدونالد شد، دیگه اون فکرای اولیه خودش برای فروختن دستگاه میلکشیک رو گذاشت کنار، طوری که حتی برای توسعه سریعتر از پیشنهاد استفاده از پودر میلکشیک به جای در واقع میلکشیک واقعی با شیر و بستنی هم استقبال کرد. هزینه نگهداری و داشتن یخچال برای بستنی‌ها یکی از چالش‌های شعبه‌های مکدونالد بود و به پیشنهاد زن یکی از مدیر شعبه‌ها که بعداً ری باهاش هم ازدواج کرد، میلکشیک پودری وارد شعبه‌های مکدونالد شد. اتفاقی که یکی از عوامل تاثیرگذار توی خروج برادرهای مکدونالد از مکدونالد بود. این اتفاق افتاد 6 سال بعد از اضافه شدن ری کراک. اون سهم ریچارد و موریس رو از مکدونالد خرید و اونا رو از این تجارت بزرگ بیرون کرد تا با سرعت بیشتری بتونه به توسعه مکدونالد کمک کنه. توی سال 1961 اختلاف بین ری و ریچارد و موریس خیلی زیاد شده بود و ریچارد و موریس میخواستن همه چیز به آرومی پیش بره تا بتونن شرایط رو کنترل بکنن، ولی ری اینطوری فکر نمی‌کرد. اون هر روز داشت به توسعه و گسترش شعبه‌های مکدونالد توی سراسر آمریکا فکر می‌کرد، ولی بندهای قراردادش با برادرای مکدونالد، همون قراردادی که همون اول کار بسته بودن، باعث می‌شد یک سری تصمیم‌ها رو در واقع ری نتونه انجام بده. در نهایت ریچارد و موریس پیشنهاد دادن که حاضرن با دریافت 2.7 میلیون دلار از مکدونالد خارج بشن. سهمشون رو میخواستن بگیرن و همه چیز رو به ری بفروشن. توی سال 1961 عدد خیلی عجیبی برای ری بود. 2.7 میلیون دلار در واقع تقریبا معادل 27 میلیون دلار الان میشه. ری هر طوری که بود تونست با وام گرفتن این عدد رو پرداخت بکنه و اینطوری برادرهای مکدونالد همیشه از مکدونالد خارج شدن و کنترل همه چیز به دست ری افتاد. با اینکه ریچارد و موریس بودن که مکدونالد رو ساختن و اون سیستم بهینه اسپیدی رو درست کردن، ولی ری کراک بود که مکدونالد رو از یک رستوران کوچیک تبدیل به یک رستوران زنجیره‌ای مطرح توی سراسر در واقع کشور اول کرد و بعد دنیا. به همین خاطر خیلی اعتبار مکدونالد الانو صرفا به ری میدن و اون رو تحسین میکنن. ری واقعا با تلاش زیاد تونست مکدونالد رو روز به روز بزرگتر بکنه. 1 سال بعد از اینکه کنترل همه چیز رو به دست گرفت، توی سال 1962 اون تاق‌های طلایی مکدونالد رو دوتایی کرد. یعنی 2 تا تاق رو گذاشت کنار هم تا حرف بزرگ M درست بشه. امی که همین الان هم لوگوی برند مکدونالده. مکدونالد روی دور پیشرفت بود. اونا تونستن با عمومی کردن سهامشون وارد بورس بشن و این دفعه ارزش مکدونالد در واقع چند برابر شد و آدم‌هایی که داشتن توی اون کار می‌کردن و سهم داشتن کم کم داشتن به آدم‌های ثروتمند تبدیل می‌شدن. توی سال 1967 با افتتاح اولین شعبه مکدونالد خارج از آمریکا توی کانادا، رسما مکدونالد یک کسب و کار بین‌المللی شد. کسب و کاری که الان بیشتر از 40,000
در واقع شعبه توی بیشتر از 100 کشور دنیا داره و هر روز میزبان حدود 69 میلیون نفره. مرسی که تا انتها به یک ویدیوی دیگه از فوربو نگاه کردید و امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. با معرفی فوربو به دوستانتون بزرگترین کمک رو میتونید به ادامه دار شدن روند پخش ویدیوها و همینطور پادکست اون بکنید.